سطوت از کوه ستانند و به کاهی بخشند. کله جم به گدای سر راهی بخشند. در ره عشق فلان ابن فلان چیزی نیست. ید بیضای کلیمی به سیاهی بخشند. گاه شاهی به جگرگوشه سلطان ندهند. گاه باشد که به زندانی چاهی بخشند. فقر را نیز جهانبان و جهانگیر کنند که به این راه نشین تیغ نگاهی بخشند. عشق پامال خرد گشت و جهان دیگر شد. بود آیا که مرا رخصت آهی بخشند؟